Hi, Mr. Morrison. How are you? Good morning. I'm great. Happy to join you. با عرض سلام و روز بخیر، شب بخیر خدمت دوستان حاضر در ایران. علی سپهر هستم، مدیر مجموعه مهاجرسرا. در خدمت آقای پروفسور موریسون هستیم و در خدمت آقای جاناتان خواهیم بود، وکیل دفاتر ایشون و سوالاتی میپرسیم. من فعلا با سوالاتی که از پیش برای من ارسال شده شروع میکنم تا اون آخر سرم و با دوستان میریم برای پاسخشون. من الان فکر میکنم کامنت رو ببندم، خیلی بهتر باشه. اوکی. خب Mr. Morrison, the first question that we all have, we want to see what's your plan for this lawsuit. I'm going to say in Farsi, then I will wait for your answer. میخوام ببینیم برنامه دفاتر آقای موریسون برای این شکایت جدیدی که برنامه دارن چی هست. Okay, go ahead. Okay, so we have an existing lawsuit, the Jacob lawsuit, and we had hoped for relief in that lawsuit, and we may still get some sort of help and relief from pending orders, but the hearing, the status conference for those is not until May 20th. So we understand that there's a demand for a lawsuit, people wanting to be named plaintiffs. May 20th, so that's right? May 20th is the hearing in the Jacob lawsuit, the status conference. So we decided that we will offer another lawsuit for named plaintiffs who are DV 2021 selectees. Do you want to? برنامه شکایت جیکوب که قبلا انجام شده در حال پیشرفت. ما یه سری به قول معروف ریلیف های، یه سری ترجمه هم کار سختیه، یه سری برنامه های the translation is so hard یه سری برنامه های، یه سری اقدامات قاضی انجام داده، یه سری موفقیتایی داشتیم و الان هم منتظر روز 20 می هستیم که نتیجه نهایی این لاسوت مشخص بشه، این شکایت مشخص بشه. و اوکی، what's the new lawsuit؟ برنامه لاسوت جدید چیه؟ Okay, so we have a wait list out there now that you can find on Telegram and Twitter and our website. And on May 1st, Saturday, we will send out an email with all the details. But I can give a little bit of the details now. یه لیست انتظاری توی سایت آقای موریسون هست که میتونن دوستان توی اون لیست ثبت نام کنن و اول می اون لیست شروع میشه براشون ایمیل شدن که وارد این شکایت بشن و ثبت نام کنن برای این شکایت. Okay, go ahead. Okay, so the most important detail for your audience is we are offering a special terms on our fee for this lawsuit. This is a surprise. It's not a surprise. I didn't announce that yet. I will announce that now. یه مطلب مهمی که برای جزئیات مهمی که برای برندگان ایرانی این وسط هست راجع به هزینه شرکت تو این شکایت هست که اینو به عنوان سورپرایز تا الان نگه داشته بودیم و الان از آقای موریسون خواهش میکنم که این سورپرایز رو بگن. Okay, please tell us the surprise. Okay, so the attorney fees will be $1,500 per DV selectee, no extra cost for spouse or derivative children. هزینه وکالت برای برندگان لاتاری $1,500 هست و هیچ هزینه اضافی برای همسر یا فرزندان نیست. این $1,500 برای هر کیس لاتاری هست، برای هر خانواده برنده لاتاری هست. حتی یک نفر باشین همین قیمته، حتی اگه خانواده 4 نفره باشین همین قیمته. Go ahead. Okay. However, for DV selectees who reside, who live in Iran, در این حال برای کسانی که I'm going to interrupt you because I want to keep this surprise. برای برندگانی که توی ایران زندگی میکنن، دوستانی که توی ایران هستن، این شکایت go ahead. Zero initial fee. هیچ هزینه‌ای در ابتدای کار ندارد. Right.
The attorney fees will be due in 3 monthly installments after you arrive in the U.S. if you have success in entering the U.S. if we're able to get the visas. هزینه $1500 در 3 قسط وقتی دریافت میشه که شما موفق بشه کیستون و وارد آمریکا بشین. یعنی توی 3 قسط ماهیانه بعد از ورود به آمریکا این هزینه رو پرداخت میکنید. تکرار میکنم، من حالا خودم میخوام اینو تکرار کنم. I'm gonna tell everything by my words. این شکایت هیچ هزینه‌ای در ابتدای امر برای برندگان ایرانی ندارد. یعنی ما با دفاتر آقای موریسون که صحبت کردیم، به خاطر حالا مسائل سخت مالی، وضعیت سخت اقتصادی که توی ایران هست، تصمیم بر این شد که ابتدای کار هیچ هزینه‌ای از کسایی که فقط توی ایران زندگی میکنن، یعنی اگر ایرانی باشین توی ترکیه زندگی کنین، خارج از ایران زندگی کنین، نه، این شامل حالتون نمیشه و $500 اولش باید پرداخت بکنین. اما برای کسانی که توی ایران زندگی میکنن هیچ هزینه‌ای در ابتدای کار پرداخت نخواهد شد و در صورت موفقیتی که ما داریم همه تلاشمون رو میکنیم به این مهم دست پیدا کنیم، در صورت موفقیت توی 3 قسط بعد از ورود به آمریکا 3 ماه $500 پرداخت میکنیم. اوکی، go ahead, Mr. Morrison. Onboarding for this lawsuit will be the entire month of May. We appreciate it if people make a decision to participate sooner. It will allow us to build a better complaint. Nobody wants to do their homework the night before it's due, right? So from May 1st to May 31st, we will be accepting plaintiffs for this lawsuit and we will file it on June 6th. برای شاکیانی که میخوان توی این پرونده وارد بشن، از اول ماه می تا 31 ماه می وقت هست برای ثبت نام و شرکت. ولی ازشون، از دوستان خواهش میکنیم به خاطر اینکه کاری قانونی و کاغذبازی ها، حالا پیپر ورکی که میگن همون کاغذبازیه که ما خودمون تو ایران خوب بلدیم چیه، انجام بشه، خواهش میکنم از دوستان که خیلی زودتر وارد این پرونده بشن، ثبت نامشون رو انجام بدن، کارشون رو انجام بدن تا بتونیم در تاریخ 6 جون این شکایت رو به ثبت برسونیم. Go ahead. What else is important? The onboarding is automated, so you will do it on the internet. It does not require a phone call. ثبت نام اتوماتیک هست و نیاز به هیچ تماس تلفنی نیست. از طریق سایت، از طریق اینترنت این کار رو انجام میدید. Yeah, if you do have questions that are not answered in the case prospectus that we send out on Saturday, or not answered in the video, we have Farsi speaking paralegals now and attorney. We have Jonathan Aftalian, Farsi attorney. Mr. Morrison, we have a problem with your voice, I think. Oh, could you repeat again? Sorry. I just said that if you did have questions that you needed to ask in Farsi after you review what we put out on Saturday, we do have Farsi speaking staff. اگر سوالی برای دوستان باقی موند که تو روز شنبه با اعلام حالا کل سوالاتی که هست جواب داده نشد، توی ویدیوها جواب داده نشد یا حتی توی این لایو جواب داده نشد، وکیل فارسی زبان توی دفتر ایشون هست، آقای جاناتان، و همچنین کارمندان پارالگال ها و دستیاره فارسی زبانی دارن که I'm going to introduce one of your paralegal which I like him, آقای امیر نادری. Mr. امیر نادری. Oh, Amir Nadardi is my assistant. Yes, yes. آقای نادری هستن در خدمت دوستان که فکر کنم خیلی از دوستان باشون در ارتباط هستن. در این حال ایشون کمک میکنن و okay, go ahead. Oh, besides Amir, our other 2 Farsi speakers are Cheyenne. He's a paralegal, well, law clerk, and then Jonathan Aftalian, who will join you after me. به جز آقای امیر، آقای شایان و جاناتان افتالیان هستن که وکیل و دفاتر ایشون هستن و توی این لایو من با ایشون صحبت خواهم کرد چند دقیقه دیگه.
Do you have any questions for me, or do you want to switch to questions for Yes, Jonathan? I have a question from you. Then I'm going to switch to Jonathan. Then I will bring you back. دوستان خیلی از من سوال پرسیدن راجع به سربازی توی سپاه که چی میشه، تکلیف این دوستان چی میشه. من میخوام این سوال از آقای پورتیس بپرسم، حالا فرصت و غنیمت بشماریم، ایشون رو توی لایو داریم. این سوال پرسم. A lot of my audience asked me about serving in Sepah. Right. They want to get an answer that what they have to do. Okay. So if you have a visa application pending and you served in IRGC, SEPA, CODS Force, it's my recommendation that you, on the short term, look for a plan B for how you're going to spend the next few years, how you're going to build a life together with your family outside of the U.S. اگر دوستانی که توی سپاه خدمت کردن، توی IRGC یا همون سپاهی که خودمون میشناسیم، سپاه پاسداران انقلاب اسلامی خدمت کردن، سربازی رفتن، برای مدت کوتاه، برای برنامه کوتاه مدت به نظر ایشون امیدی نداشته باشن و به پلن بی فکر کنن که حالا با خانواده کجایی خارج از آمریکا، خارج از ایران میخوان زندگی کنن، جای دیگه ای باشن و به فکر، به خاطر شرایطی که هست، به فکر تسهیل امور نباشن. Go ahead. So the inquiry I get most about this situation is, hey, why don't they just give us a decision? Why does the embassy not just say yes or no? The embassy is helping you by not giving you a decision. چرا سوالی که از ایشون خیلی داره میشه اینه که چرا سفارت جواب روشنی به ما نمیده، نمیگه بله یا نه. سفارت ها دارن تلاش میکنن که کمک بکنن ولی نمیتونن جواب بدن. Go ahead. Right. You don't want to push a decision that is going to label you as a terrorist. That's what the decision. شما نمیخواین فشار بیارین که یه تصمیم گرفته بشه که به شما لیبل یا انگ تروریست بودن رو بزنن. Right. And the problem is Trump designated this organization as a terrorist organization, which is ironic. مشکل اینجاست که دولت ترامپ این نهاد رو بقیه شخصی من البته متاسفانه به عنوان یک نهاد تروریستی نامگذاری کرد. Go ahead. Right. I just want to say that's ironic because there's evidence to suggest maybe he's done business with IRGC and building that tower, but I don't know if you want to translate that. در نظر ایشون هم این اشتباهه، چون مدارک و شواهدی هست که خود ترامپ بیزنس میکرده با سپاه پاسداران و یه کار سیاسی متاسفانه انجام شده. Go ahead. Well, that was the original problem. Now Biden has not done anything to undo that, and tensions between the two countries continue. So in the short term, I don't think that's going to change. این مشکلیه که ترامپ ایجاد کرد، ولی به خاطر حالا تنش‌هایی که بین ایران و آمریکا هست، بایدن هم هیچ کاری انجام نداده و نمیده فعلا و به نظر ایشون توی کوتاه مدت اتفاق خاصی نخواهد افتاد. Right. So I wish I had better news. People come to me and ask me, hey, should I do litigation? And the law is not ideal for litigation in this situation. The law is against you. And so I don't know if it's a good idea to risk your treasure, your money, your resources, when the likelihood of success, it's never happened before. No one's ever reversed a 212A3B refusal because of IRGC. So you would, it's a situation we have to wait out. این متاسفانه امیدوار بودن که خبرهای بهتری تو این زمینه داشته باشن، اما متاسفانه خبر بهتری نیست و اوضاع همون مشکلیه که بوده و حالا باید فقط صبر کردید چه اتفاقات دیگه ای میفته. Right. So I don't have anything else to say unless you had a follow-up question about that. اوکی، مسئله دیگه ای نیست. من الان چند تا سوالی که از دوستان هست رو میخوام ازشون بپرسم. I'm going to ask some of the questions that I received right now. I'm going to see which one is
سوال پرسیدن که I'm the client of the case Go versus Blinken. Yeah. I don't know what's that. I don't know what's that. That's an unfortunate name that they chose for that lawsuit. این یه اسم خیلی متاسفانه خوبی نیست که برای این لاسود گذاشته شده. I apologize to the Go family. I didn't mean that. So anyway, if you right, if you are a plaintiff on that lawsuit, we hope and wish you luck, but you cannot participate in two lawsuits. No. You either participate in that lawsuit or you participate in our lawsuit. So if you're already a plaintiff on Go, you're already have momentum, stay where you are. And if you are not, you can join our lawsuit. Oh, okay. Yep, I can hear you. You hear me? Okay. My phone is keep ringing. من تلفنم هی داره زنگ می‌خوره این اتفاق میفته متاسفانه. Okay. Okay, yeah. Curtis, I'm gonna bring Jonathan on the live right now, and then I will come back to you. So, great. I'll keep watching. Yes, let me see how we can take you down and bring him up. I think I'll just leave. That'll do it. Yes, that's a good idea. Okay, من الان خودم هستم. خب من الان درخواست آقای جاناتان رو برایشون بفرستم. من منتظر جاناتان هستم تا به لایو ما جونش. بله سلام آقای جاناتان، امیدوارم که خوب و خوش و سلامت باشین. سلام علی، thank you for having me. مرسی که خواهش میکنم. اگر میشه خودتون معرفی کنید برای بینندگان ما. 240 نفر آدینس داریم الان. یه توضیحی بهشون بدیم که خودتون کی هستین و تو دفاتر آقای کورتیس موریسون چه کاری انجام میدید. سلام، من اسمم جاناتان افلاطیون، وکیلم اینجا تو آمریکا، تو کالیفرنیا با تو نیویورک وکیلم. با این لاسوت که داریم با کورتیس موریسون میکنیم، خیلی ایرانی ها دارن سخت میگیرن که بیان آمریکا. الان ما هم با خیلی ایرانی ها کار میکنیم که کمکشون بکنیم. You want me to explain some of the lawsuit or? Yes, please. اگر میشه توضیح بدین که این لاسوت دقیقاً چیه به زبان فارسی. میخوایم از زبان شیرین و اکسنت قشنگ خودتون بشنویم. منم پدر مادرم از تهرانن. من اینجا دنیا اومدم. حالا مامان بزرگم خیلی خوشحال میشه که دارم اینطوری فارسی حرف میزنم با شما. hopefully همه میتونن understand بکنم دارم چی میگم. پس این لاسوته الان فقط 1100 diversity visa selectee در سال دارن اینجا تو آمریکا. یعنی اگه هیچ avenue نداری که بیاین تو آمریکا، میتونی واسه این diversity visa lottery apply بکنید. الان اصلا معمولا there's 100,000 100,000 سلکتی در سالی که الان اصلا هیچ یکی رو adjudicate نکردن، بررسی نکردن هیچ کیسی. پس خیلی دارن دیلی میکنن. اول شروع کردن این دیلی رو با ترامپ، الان هم بایدن داره دیلی میکنه. و اگه میخوان فقط تا سپتامبر 30 دارین که این ویزا دایورسیتی ویزا رو ایشو بکنن. یعنی اگه بله ویزا صادر بشه، ایشو بشه، صادر بشه، ویزا صادر باشه. اگه تا اون روز ویزا رو ندارین، نمیتونین بیاین اینجا از دایورسیتی ویزا لاتری. خیلی سخته. اینا اگر بشه یه توضیحی بدم، قبلا هم توضیح دادم خیلی به دوستان، بازم توضیح میخوام راجع به این قضیه بدم. دوستان ددلاین برندگان لاتری هر سال 30 سپتامبر همون ساله. به هر دلیلی
تاکید میکنم به هر دلیلی، حتی اگر اشتباه از دولت آمریکا باشه، هر چیزی باشه، این ویزا صادر نشود، دیگه امکان صدورش نیست، وجود نداره، مگر اینکه دستور قضایی باشه، قاضی حکم داده باشه، دستور داده باشه که این ویزاها رزرو بشه، مثل سال قبلی که حالا یه 9000 ویزایی رزرو شده ازش. و برنامه‌ای که برای این لاسوت هست همین هست. بله exactly. بعدش هم ما خیلی خوبیم، خیلی خوب کار میکنیم تو این دایورسیتی ویزا. سال پیشم بردیم که خیلی ها میتونستن I don't know. سال پیش همین این لاسوت رو آوردیم، خیلی آدم ها رو like یه جاج یه اوردر گرفتیم که بعد از اون روز هم بیان تو قاضی دستور دادیم. بله. So we're very good at what we do. And الان تو آپریلیم داره می میشه. فکر نمی کنین تا 30 سپتامبر فکر میکنین خیلی وقت داریم، ولی in reality وقت نداریم. باید برین تو administrative process، باید اینترویو داشته باشی، خیلی ها دیلی میکنن. بعد اگه این دیلی ها هنوز بیشتر دیلی بکنن، اگه ویزات ایشو نیست تا 30 سپتامبر نمیتونین بیاین اینجا. بعد خیلی سخته که این دایورسیتی ویزا رو ببرین. من الان با آقای موریسون که صحبت میکردم، یه سورپرایزی امروز اعلام کردن که من میخوام حالا در حضور خودتون هم دوباره اینو بگم. این لاسوت، شرکت توی این لاسوت برای کسایی که توی ایران زندگی میکنن، صرفا کسایی که توی ایران زندگی میکنن، نیاز نیست ایرانی باشین، کسایی که توی ایران زندگی میکنن، اگر ایرانیایی که خارج از ایران زندگی میکنن شامل این پلن نمیشن، شامل برنامه نمیشن. برای ابتدای کار هیچ هزینه‌ای نیاز نیست پرداخت کنن، فقط در صورتی که بتونن ویزا بگیرن، وارد آمریکا بشن انشاءالله، با تلاشی که دفاتر آقای موریسون، آقای جاناتان انجام میدند. سال قبل نشون داده که خیلی ها ویزا تونستن با این شرایط بگیرن. اون زمان توی 3 قسط $500 توی 3 ماه این هزینه $1500 رو پرداخت خواهند کرد. ولی در ابتدای کار برای شرکت توی این لاسوت هیچ هزینه‌ای نیاز نیست پرداخت بشه. ما داریم این کارو میکنیم برای اینکه میخوایم شما بیاین اینجا زندگی کنیم با فامیلیتون. ما we understand که $1500 خیلی پوله. بعدش هم ما میخوایم یه چند هفته دیگه این لاسوت رو فایل بکنیم، پس خیلی وقت نداریم. ما میخوایم شما و فامیلاتون بیاین اینجا تو آمریکا. فقط وقتی ویزا رو ایشو میکنن، اون موقع وقتی گرانت بکنیم، وقتی ما برنده شیم، اون موقع باید پول بدین. تا اون موقع هیچ پولی از شما we're not gonna ask for. و این در صورتی که فقط در ایران زندگی کنید. یعنی اگر کسانی که دوستان که ایرانی هستن توی ترکیه هستن، نه، برای شرکت توی این لاسوت باید $500 اول پرداخت بکنن. بله exactly. یه سوالی که یکی از دوستان الان پرسیده اینه که شانس برنده شدن این پرونده چقدر هست؟ Can you ask that again? Sorry. پرسیدن که شانس برنده شدن این پرونده چقدر هست. حالا اگر فارسیشو متوجه نمیشیم من میتونم انگلیسی بگم. Wait, there's certain things. Can I explain this in English? Okay, من ترجمه میکنم. Alright. So there are certain things that. Okay, the way that I would answer that question is that we fight for you. You pay us to fight for you, and we're very good at what we do, and we won a very similar lawsuit to this already. سپشیوی که میخوان ایشون جواب بدن اینه که ما برای شما میجنگیم روی این پرونده، ما پول میگیریم که برای شما بجنگیم و بهترین کار ممکنه با توجه به تجربهمون، با توجه به سال قبلی انجام بدیم. اگه یه اترنی گارانتی بکنه که برنده میشیم، اون اترنی اصلا like you shouldn't trust that person. من هیچ وقت یه گارانتی نمیگم.
ولی اگر کسی، من اینو یه توضیح بدم، اگر وکیلی به شما گارانتی بده، به شما تضمین بده، ضمانت بده که برنده میشیم، نباید به اون فرد اعتماد کنید. هر کسی که توی اینجور موارد، من اینو خیلی به دوستان گفتم، تضمین توی بحث ویزا وجود نداره. تصمیم گیرنده نهایی کنسولار آفیسر سفارت هست و هر کسی تضمین بده مشکل داره. But what I will guarantee is that you'll have the best possible case and the best possible chance of entering into the United States with the diversity visa. تضمینی که ایشون میتونن بدن این هست که شما بهترین شانس رو برای ورود به آمریکا خواهید داشت. نمیشود نتیجه رو گارانتی کرد، اما میشود اینو گارانتی کرد که دفاتر آقای جاناتان و آقای موریسون بهترین کار ممکن رو برای شما دوستان انجام خواهند داد. و به نظر شخصی بنده، با توجه به اینکه هیچ هزینه‌ای در ابتدای کار پرداخت نخواهید کرد، این خودش یه گارانتی خیلی خوبیه که میجنگه، این دفاتر برای شما میجنگه. سوال دیگه که شده، این لاسوت رو کدوم ایالت ارائه میخوایم بدین؟ توی کالیفرنیا یا توی دی سی؟ فکر کنیم دوباره تو کالیفرنیا بیاریم. هنوز 100% نیستیم، ولی فکر میکنیم تو کالیفرنیا دوباره بیاریم. خیلی عالی. سوال دیگه ای که الان داریم، من دارم سوالاتو میخونم. میشه یه توضیحی راجع به شکایت‌های قبلی، پرونده‌های قبلی بدین که به چه نتیجه‌ای رسیده تا الان؟ بله، الان ما چند تا لاسوت داریم که اول سال پیش یه چند تا لاسوت کردیم واسه این دایورسیتی ویزا لاتری. اولین کیسمون با 7 فامیل شروع کردیم. اون 7 رو همش رو ادجودیکیت کردن، همش رو کیس محمد. بله. بعد از اون همه دیدن که داریم okay. Case and just to go back with the case, we're going to file it in DC if you want to explain that to them. این کیس رو توی دی سی قرار فایل کنی. اینو با صحبت که تو کالیفرنیا قرار فایل بشه، اینو خواستن اصلاح کنن و میگن این کیس جدید رو توی واشنگتن دی سی قرار فایل بشه، توی پایتخت آمریکا. So بعد از اونا رو بعد از اون لاسوت که اون 7 فامیلا رو اونا رو ویزا رو بردیم، همه دیدن که اونا بردن، میخواستن بدونن چجوری ما میتونیم کمکشون بکنیم. The next lawsuit بیشتر از 1000 نفر اومدن، همه این فامیلا این دایورسیتی ویزا رو. بعد we were able to get the order که همه این ویزا رو جودیکیت بکنن. بعد هر پلینتیف که داشتیم، هر فامیل که داشتیم، میتونستن دایورسیتی ویزا رو گرفتن. بعد اونا که نمیتونستن قبل از 30 سپتامبر بیان، the judge gave an order که میتونن بعدش هم بیان. درسته. خب خیلی عالی، خیلی عالی. سوال دیگه ای که هست، یه سوالی خیلی میپرسن، من خودم میخوام اینو جواب بدم. میگن که خیلی این چند وقت انجام شده، اینم به دلیل اینه که امیدهایی که بعضی افراد توی گروه‌های مجازی، توی شبکه‌های مجازی دادن هست. دوستان عزیز، برای برنده های سالهای قبل 2017 18 19 در صورتی که توی کیس شکایت فعالی نیستین، به نظر شخصی من با توجه به شرایطی که اصلا از آقای جاناتان اینو میپرسم، امیدی نداشته باشین، کاری انجام نخواهد شد. تراول بن ترامپ توسط دادگاه عالی قانونی شناخته شد با اون شرایطی که اصلاحاتی که شد روش و نمی شود روی سالهای قبل امیدی داشت. به نظر شما چیه روی این قضیه های جاناتان؟ You're asking me the question? بله، میخوام ببینم نظرتون راجع به برنده های سالهای قبل که به خاطر تراول بن نتونستن ویزا بگیرن و توی هیچ شکایت فعالی هم حضور ندارن چیه؟ آیا میتونن ویزا بگیرن؟
ویزا so not just in diversity همه ویزا. نه برنده های لاتری سال قبل مثلا توی 2018 برنده شدن اما به خاطر تراول بن ترامپ نتونستن ویزا بگیرن و بیان. نه اونا دیگه they lost their visa. واسه اینه خیلی مهمه که بیاین تو این لاسوت، برای اینکه اگه ویزاتون تو اون سال تا 30 سپتامبر ایشو نشه you lose it forever. هیچ نمیتونین برگردن. دقیقاً. میپرسن که اگر تعداد شرکت کننده خیلی زیاد باشه اینطوری شانس برنده شدن پرونده کمتر میشه یا بیشتر میشه؟ اون اول سوال چی بود؟ میپرسن که اوکی من بذار انگلیسی ازت بپرسم. If the participant in the lawsuit going over the 1,000 people, 2,000 people, it will make the chance of winning the lawsuit, winning the case higher or lower? No. آدمایی که میان رو lawsuit it doesn't make a difference. حالا اگه if there's serious circumstances اگه یکی مریضه، اگه یکی خیلی financial emotional medical hardship داره اونا بهترن، اونا هم highlight میکنیم تو lawsuitمون به جاج highlight میکنیم، ولی the number of people it doesn't help or hurt, but the quality of the people could help the lawsuit. اگر حالا توضیح دادم من اون چیزی که متوجه شدم اینه که تعدادشون فرق نمیکنه چه بیشتر باشه چه کمتر باشه، ولی اگر افرادی توی این کیس باشن توی لاسوت باشن که شرایط خاصی داشته باشن میتونه به کل کیس حتی کمک کنه. بله exactly. سوال دیگه ای که مطرح شده اینه که برنده‌های 2020 هم میتونن توی این لاسوت شرکت کنن یا برنده 2021 فقط؟ نه unfortunately برنده 2200 اگه نیمدن تو هیچ کدوم لاسوت دیگه they lost their lottery, they lost their visa forever. دیگه نمیتونن نشن. حالا اگر برنده 2021 توی شکایت قبلی فکر کنم جیکوب بود توی جیکوب شرکت کرده باشن توی این شکایت هم میتونن شرکت کنن؟ اگه دوباره سلکتی شدن؟ نه برنده 2021 که توی شکایت قبلی توی پرونده جیکوب بودن شرکت کردن پارتیسیپیت کردن میتونن توی این پرونده هم پارتیسیپیت کنن یا نه؟ I'm not understanding. اگه already ویزا رو گرفتن نه پرونده جیکوب برنده 2021 هم میتونستن شرکت باشین. صدای شما رفت یه بار دیگه میشه بگین؟ فقط تو یکی لاسوت میتونین at the same time باشین. اونم که کورتیس گفت اونا که الان تو گوان نمیتونن بیان تو لاسوت ما برای اینکه already یه لاسوت دارین pending with the US government. پس if you're a Jacob plaintiff then you stay in Jacob. You're not gonna come to the new lawsuit. اگر توی پس نتیجه این شد که اگر توی پرونده قبلی هستیم توی این پرونده نمیتونید حضور داشته باشین، فقط توی یک پرونده میتونیم. But we're fighting for you in the other case, so you're gonna get the same result. It doesn't matter that you shouldn't leave that case to join this case. We're already fighting for you in that case. درسته. ببینید دوستان چند تا سوال اومده که میگن حالا من این سوال از شما بپرسم میگن که اگر ما تو این لاسوت شرکت کنیم یعنی پرونده ما بعد از 30 سپتامبر باز میمونه؟ ممکنه باید ببینیم جاجه چی میگه. از الان تو اون موقع خیلی باید فایت کنیم، خیلی باید litigate بکنیم که تا اون موقع باشیم. Our goal is to have every visa issued before September 30th. If we get closer to that day, then we'll get into that conversation and we'll see where the judge wants to go with the case. But as of right now, there have been 0 diversity visas issued, and Alan, we're almost in May,
So that's why this lawsuit is very important. درسته. من الان کامنت ها رو باز میکنم ببینم اگر دوستان سوالی دارن بپرسن. اینجا من کامنت ها رو الان باز کردم. سال طول میکشه واسه اینه از یک سال داری from when you're a selectee to September 30th. حالا we have like less than 5 months left, you know, so there's a reason why it takes 1 year for these visas to be adjudicated. I'm sorry if you could translate this. There's a reason a year. It's because they're putting you through processing. They're putting you through background check. Could you tell me again? Sorry? Could you repeat again? Yeah. So what I was saying is that there's a reason why it takes 1 year to adjudicate these visas. Okay, it's because they put you through processing, they put you through background checks, especially from being from Iran. They're gonna give you guys a hard time. They're gonna put you through these background checks. They're gonna put you to an interview. Embassies in Iran, obviously it's not open, so you have to go to Ankara, you got to go to Emirates, you got to go to Armenia, and all this is delaying the cases. So right now it's about to be May. We have May, June, July, August, September. We have about 5 months left, and it's not a lot of time. So our goal is to get the visas issued before September 30th. And if we're getting up to that day, then we could create it's up to the judge to create that relief if we want to go further from that. خب من حالا باید خلاصش کنم، نمیتونم کامل تک به تک ترجمه کنم، ولی برنامه اینه که پلن این هست که میخوان تلاششون رو بکنن تا قبل از 30 سپتامبر ویزاها صادر بشه و همه تلاش به این خواهد بود و می جنگن برای این مورد. اگر به اون زمان نزدیک شدیم و این سری از ویزا صادر نشده بود، اون زمان از قاضی درخواست میکنن که حالا یه تعدادی ویزا مثل سال قبل، مثل برنامه قبلی رزرو بشه و حالا این کار انجام بشه. سوالی که خیلی دوستان دارن میپرسن راجع به هزینه هست. دوستان من حالا دوباره میخوام اینو تاکید کنم، خودم تکرار کنم با توجه به صحبتی که کردیم با موریسون. هزینه شرکت در کیس $1500 برای هر کیس لاتاریه، نه هر نفر، هر کیس لاتاری. شما و فامیلت. بله، کل برنده ها، چه 1 نفر باشن چه 5 نفر باشن. شوهر و زن و بچه ها که زیر 21 سالن. 21 سال. دوستان یه سوالی از من پرسیدن که میگن که آیا کیس نامبر بالا داشته باشیم، کیس نامبر 15000 20000 داشته باشیم، این شرکت این لاسود نتیجه براشون داره؟ من میخوام اگه اجازه خودم اینو جوابشون رو بدم. اتفاقا برای این کیس ها بیشتر نتیجه داره. چرا؟ چون زمان کمی دارند تا اینکه کارنت بشن و برن برای سفارت و این تأخیری که توی پروسه داره ایجاد میشه توسط دولت بایدن، این تأخیر باعث این مسائل شده و مشکلات به وجود میاره. نحوه قرارداد بستن هم سیستمش توی کانال تلگرامی آقای موریسون موجوده. من هم توی کانال تلگرامی مهاجرسرا قرار خواهم داد. همه چی به صورت آنلاین اتوماتیکلی انجام خواهد شد. اگر موردی از آقای جاناتان شما میخواین توضیحی بدین برای حسن ختام این برنامه بفرمایید. No, that's fine. What you said was fine. اوکی. من اگه اجازه بدین برای بار آخر آقای موریسون رو بیارم بالا روی لایو و این برنامه امروز رو تمامش کنیم. ممنونم از شما، خیلی ممنون جاناتان از اینکه شرکت کردی. و حالا دوستان فقط اگر بخوام با خود شما کانتکت کنن، آدرس ایمیل چیزی میتونی به ما بگی که بتونم با خود شما در ارتباط باشم؟ بله، میخوای تو کامنت چجوری میخوای بفرستم؟ من توی کامنت اگه بذارین من فکر کنم بتونم پینش کنم. اوکی. اوکی، من الان تو کامنت میذارم. اوکی، بذارم پیدا کنم. من کامنت خیلی زیاد هست، کامنت شما رو پیدا کنم.
من کامنتتون نمیبینم. It's Jonathan at Curtis. اوکی گرفتم. اوکی من کامنت گرفتم. بذار من اینو پینش کنم فقط این کامنت. اوکی من آدرس ایمیل آقای جاناتان رو پین کردم برای دوستانی که میخوان باشون قرارداد ببندن، باشون صحبتی بکنن، حالا سوالی دارن از طریق ایمیل آقای جاناتان میتونن باشون در ارتباط باشن. ممنونم جاناتان برای این بحث موردی امروز. ببخشید اگر فارسی هم خیلی خوب نبود. امیدوارم مادر بزرگت خیلی خوشحال شده باشه الان. All right. خداحافظ. Thank you everyone. خداحافظ. مرسی. من شما رو لیو بدین از این که بتونم آقای موریسون رو بیارم بالا دوباره. اوکی آقای موریسون invite. Mr. Morrison, I sent you an invite. Okay. Hi I'm again. back. Hi, how are you? Yes, we are back with you. You know, we all like you. We all like to speak with you. Well, thank you. Okay, if you have anything for the end, we want to hear that. Well, اگر چیز صحبتی در خاتمه کار دارین ما گوش میدیم. Just please do me a favor, Mr. Morrison. Tell that part by part that I can easily translate that. Easily translate which part? You know when it's a long story, it's hard to translate for me. I need to go shorter. Okay. Yes, please. Well, I wanted to give a tip for DV 2021 selectees who are assigned at Ankara. Have you talked about that yet? No. یه صحبتی میخوام بکنم راجع به برنده هایی که به آنکارا کیسشون اساین شده که اونجا سفارتشون باشه. Okay. Well, it is extremely difficult to transfer your visa application from one consulate to another after it has been assigned to a consulate. این خیلی سخته که از یک سفارت، یک کنسول به یک کنسول دیگه کیس رو منتقل کنن. کیس از یک کنسول به کنسول دیگه منتقل بشه زمانی که اساین میشه بهش ارجاع میشه. این خیلی سخت هست. Go ahead. But if your case is still at KCC, that's the golden window, the best time to transfer to the consulate that is the most convenient for you. اگر پروندهتون توی KCC هست، این زمان طلایی هست که پرونده رو به یک کنسول دیگه که راحت‌تر هستین اونجا برین منتقل کنین. Okay. So we recommend that if you are assigned to Ankara, that you consider transferring to Yerevan. Do you want to translate that or I keep going? توصیه میکنم که اگر کیس آلودی به آنکارا ارجاع شده و میخواین ترانسفرش کنین به ایروان ارمنستان. Right. There are many reasons. One is Ankara has been very restrictive in issuing visas this last year. دلایل خیلی زیادی هست که این کار انجام بدیم. آنکارا خیلی حساس و سختگیر شده روی صدور ویزا تو سال گذشته. And they are closed through May 17th right now. و الان هم تا هفته 17 می بسته است سفارت. Right. And the second reason I recommend Yerevan is Abu Dhabi is great if you can get into the United Arab Emirates. Me and Mr. Sepper both know that was a big challenge over the last year when they closed the borders. And so if they closed the borders one time, they could do it again. دلیل دیگه که ایروان خوب میتونه باشه سفارت عذرخواهی میکنم. I do apologize. دلیل دیگه که سفارت ارمنستان میتونه خوب باشه اینه که ابوظبی خیلی سفارت خوب و راحتی است، اما مسئله ورود به امارات متحده عربیه. توی سال گذشته خیلی راحت امارات مرزهاش روی همه بس، روی ایرانیا مخصوصا بس، و کسی که کشوری که این کارو کرده باز هم میتونه بکنه به راحتی. Go ahead. Okay. The most important thing about this is KCC is 14 days behind in responding to emails.
So if you make that request to KCC, put your hands behind your back, don't touch your computer, be patient, give them time to do it. Do not email every day. Wait for a response. It will take at least 2 weeks. الان KCC 13 روز یعنی 2 هفته عقب هست روی جواب دادن به ایمیلاش. اگر ایمیلی میزنید برای تغییر سفارت، ایمیل رو بزنید، دکمه سند و فشار بدید و دستاتون رو پشت سرتون ببندید، دیگه کامپیوترتون رو تاچ نکنید. Don't touch your computer. Don't send them another email. ایمیل جدیدی نفرستید براشون. بذارید کارشون رو انجام بدن. ظرف 2 هفته این کار انجام میشه. Go ahead. That wraps up that tip, so we can do questions or anything that you want to do. Okay. صحبتشون تموم شده. من حالا فقط یک سوالات اجمالی نگاه کنم و یه سوال خاصی هست بسم. Mr. Morrison, they asked how they can make a payment for the new lawsuit if they live outside of Iran. Okay, great. The way the automated onboarding will work is the very first screen will ask you where you reside, where you live. توی شکایتی که توی این حالا ثبت نام شکایتی که هست توی سایت اولش ازشون خواهد پرسید که کدوم کشور زندگی میکنید. Go ahead. Right. So if you live in Turkey or Europe, it's going to direct you to an onboarding process that will end with a credit card or debit payment. So a credit card or debit payment, but we will also take Western Union. اگر بیرون ایران زندگی می‌کنید میتونید با کریدیت کارت یا دبیت کارت انجام بدید پرداختتون رو و حتی همچنین وسترن یونیون هم انجام میشه. من حالا یه سوالی ازشون بپرسم ببینم آیا این شیوه رو شیوه پرداخت قبول میکنن یا نه. Mr. Morrison, this is my personal question. Do you accept any Bitcoin as a method of payment? We have not yet. هنوز نه. We may do that when I'm smart about that. Right now, I'm not smart about Bitcoin, and I think somebody would take advantage of me. How many doggy If you did that last year, the Bitcoin value would increase 20 times. I should have done that. Do you have doggy coins? No, I don't. I think we will in the future because I know Raphael has some doggy coins. I don't. میتونم از طریق حالا من یه ترجمه بکنم صحبتی که کردم باشون. من ازشون پرسیدم که آیا بیت کوین یا کریپتوکارنسی یا ارزهای مجازی رو به عنوان متد پیمنت قبول میکنن و گفتن که نه، هنوز متاسفانه هنوز نه، ولی برنامه دارن این کارو بکنن. اگر پارسال انجام میدادن الان 20 برابر شده بود و حتی داج کوین اگر انجام دادن خیلی خیلی بیشتر انجام شده بود، ارزشش رفته بود بالاتر. Go ahead. That's all. Let's find a question. اوکی. دوستان سوالی خیر دوستان برای شکایت کردن نباید به جانتان ایمیل بزنید. دوستان لطفاً گوش بدید، خواهش میکنم ازتون گوش بدید به صحبتایی که میشه. یه سوالات عجیب غریبی یه وقتایی برای من میاد که اصلا تعجب میکنم. چی بگم والا. اگر سوالی دارید راجع به کیس از جاناتان بپرسید، میتونید ایمیل بزنید بپرسید. اگر مسئله هست برای شکایت از طریق سایت باید انجام بشه. Okay, let me just tell it at the end and we're gonna close the session. من فقط در آخر میخوام دوباره تاکید کنم برای این شکایت جدید شما هیچ هزینه‌ای نباید برای شرکت در ابتدای کار پرداخت کنید. اگر انشاءالله به امید خدا کیس موفق شد، تلاششون رو دارن میکنن در خاطر موریسون که کیس موفق بشه، مثل سال قبلی موفق شد، اون زمان باید پرداخت کنید. اینو هم دارم تاکید میکنم برای اون سوء استفاده گران و اون سودجویانی که فقط منتظر اینن که بگن اوکی سپهر داره موریسون رو معرفی میکنه پورسانت بگیره. نه، من مثل موریسون let me ask you one question. Did I get any commission or referral bonus in the past 2 years from your office? No, we've met twice, and I think you paid both times. I don't remember. I think we got coffee once and lunch once, and no commission. I do, however, I would like to give you something of value. For the DV 2022 selectees,
that want assistance with their DS-260, you're affiliated with Paris Travel, and I do recommend that DV2020 selectees use your services because we can't offer that service. We don't have capacity. Thank you so much. من ترجمه میکنم. ایشون همونجوری که توی این ویدیو هست و موجود هست سیوش میکنم. من هیچ زمانی هیچ کمیسیونی از دفاتر ایشون دریافت نکردم و نخواهم هم کرد. 2 بار تا الان با ایشون رفتم، یه بار کافی خوردم، یه بارم نهار خوردیم فقط که اون زمان به کافی رو هم من خودم حساب کردم ولی نهار مهمون ایشون بودیم. و ایشون توصیه کردم برای برنده 2022 که جدید انجام میشه، چون سرویس پورتال فرم ها و اینا رو انجام نمیدن، به دفاتر ما مراجعه کنن. فقط رابطه کاری ما این هست و من هیچ رفرالی، هیچ کمیسیونی از دفاتر ایشون دریافت نکردم، نمیکنم و نخواهم هم کرد. اینو میگم برای اون دوستانی که الان منتظرن بعد از این لایو شروع کنن تو گروه ها منو تیربار زدن، به رگبار بستن که آره برای منافع خودته. نه دوستان، هیچ هزینه‌ای در ابتدای این شکایت اگر در ایران زندگی میکنید نباید به دفاتر آقای موریسون پرداخت کنید. این یک بار برای همیشه. Okay. Thank you so much for your live today. I explained everything. I told them that I didn't get any commission. Just I said one time we went to the coffee, I paid for my coffee, and the second time I was your guest for the lunch. Right. Okay. Great. We'll have to have coffee again soon. Sure, absolutely. Let's go to the lunch, not coffee. Lunch. Okay. Sounds great. Great. Alright. دوستان من شما رو به خدای بزرگ میسپارم و این لایو رو همینجا تمامش میکنیم. Have a wonderful day ahead of you, Mr. Morrison. And have a good evening in Tehran. عصر خوبی داشته باشین، شب خوبی داشته باشین در تهران. Bye bye. Bye for now. خداحافظ. Hi, this is Curtis Morrison. If you like this video, like and subscribe. Thank you.